توی این سوال برای المانی که داده شده صورت سوال میخواد که تنش برشی ماکسیموم رو پیدا کنید توی سه حالتی که سیگمای Z داده شده. خب برای این المان اول سیگمای X، سیگمای Y و تاو رو مشخص میکنیم. سیگمای X برای این المان 30 مگاپاسکال، سیگمای Y برابر با 60 مگاپاسکال و تاو XY برابر با 36 مگاپاسکال. خب اگر ما بیایم و سیگمای اوریج رو حساب بکنیم برای اینکه بتونیم دایره مور رو ترسیم بکنیم، سیگمای اوریج میشه سیگمای X به اضافه سیگمای Y دوم، یعنی 30 به اضافه 60 دوم که میشه 45. و شعاع دایره مور رو هم حساب کنیم، یعنی R برابر با رادیکال سیگمای X منهای سیگمای Y دوم به توان 2 به اضافه تاو XY به توان 2. خب R میشه رادیکال سیگمای X رو داریم C منهای سیگمای Y تقسیم بر 2 به توان 2 به اضافه تاو XY به توان 2. R رو اگر حساب بکنیم مقدارش میشه 39 مگاپاسکال. حالا میتونیم دایره مور رو ترسیم بکنیم برای این المان. خب دایره مور رو اگر ترسیم بکنیم، مرکز دایره مور توی نقطه 45 هست و شعاعش 39، یعنی دایره تقریبا به این شکل خواهیم داشت که این نقطه میشه سیگمای اوریج میشه 45، این نقطه 45 هست و شعاع دایره مور 39، یعنی من میتونم سیگمای نقطه A و سیگمای نقطه B رو پیدا بکنم. سیگمای A میشه 45 به اضافه شعاع دایره مور، یعنی به اضافه 36، پس سیگمای A میشه 84 و سیگمای B میشه 45 منهای 39، یعنی شعاع رو ازش کم بکنیم که میشه مقدار 6 مگاپاسکال. پس سیگمای A و سیگمای B رو داریم. خب حالا توی صورت سوال میگه که در قسمت الف قسمت A میگه که اگر سیگمای Z، پس در قسمت A میگه اگر سیگمای Z برابر باشه با 24 تا. خب اگه سیگمای Z برابر باشه با 24 تا، 24 میفته داخل این دایره، این نقطه 6 هست، این نقطه 84 هست، 24 میفته داخل اینجا، یعنی مثلا یه همچین نقطه‌ای. خب پس اگر به این شکل باشه تاو ماکس ما که میشه سیگمای ماکس منهای سیگمای مین، یعنی میشه 84 منهای سیگمای مین هم 6 هست تقسیم بر 2 برابر میشه با 39 مگاپاسکال. پس تاو ماکس میشه 39 مگاپاسکال برای این حالت. برای حالت B میگه سیگمای Z باشه منهای 24 تا. خب پس در حالت B سیگمای Z هست منهای 24 تا. خب منهای 24 یعنی میفته یه نقطه این طرفه سمت چپ قسمت منفی های سیگما، یعنی سمت چپ محور تاو. خب در این حالت تاو ماکس میشه سیگمای ماکسیموم که هست 84 منهای سیگمای مینیموم که میشه این نقطه، پس منهای 24 تقسیم بر 2. خب در این حالت تاو ماکس میشه 54 مگاپاسکال. و حالت سوم میگه سیگمای Z صفر باشه. اگه سیگمای Z صفر باشه یعنی نقطه مبدأ خب باز هم بیرون دایره هست. پس در حالت C که سیگمای Z صفره، تاو ماکس میشه چند؟ میشه سیگمای ماکسیموم که هست 84 منهای سیگمای مینیموم که صفر هست تقسیم بر 2 میشه 42 مگاپاسکال. تاو ماکس رو برای سه حالت حساب کردیم.